بچه ها پسیو یعنی مجهول. یعنی چی؟ یعنی وقتی که وقتی که بچه ها سوژه من وقتی که سوژه یعنی فاعل من برای من مهم نیست، یعنی مهم نیست کی این کار رو انجام داده، مهم نیست کی این کتاب رو خونده، اون فعل مهم نیستش که فاعل جمله کی بوده، بلکه مفعول جمله است که مهمه، کاری که انجام شده مهمه. اوکی؟ مثلا توی فارسی میگیم که من این کتاب رو خوندم، این یه جمله اکتیوه، یه جمله فعاله. حالا میخوام بگم این کتاب خونده شد، این جمله‌ای که من میخوام بگم بچه‌ها چیه؟ مجهوله. کتاب خونده شد. Ce livre est lu. برای من مهم نیستش که کی این کتاب خونده، نفس عمل مهمه که این کتاب خونده شده. خب این کتاب خونده شده یا قرار خونده بشه یا تازه خونده شد یا خواهد خونده شد. پس جملات پسیو مجهول، فاعلش مشخص نیست، فاعلش مهم نیست برای ما. بعضی وقتا میتونیم بگیم مثلا par exemple ce livre est lu par cet élève. ce livre این کتاب est lu خونده شد par exemple par cet homme. یعنی توسط این آقا کتاب خونده شد. ولی عموما قسمت آخرش پر یعنی توسط کلکان، خیلی از وقتها استفاده نمیشه، خونده نمیشه، اصلا یعنی به کار نمیره، به زبون نمیاد. میخوام با گرامر شروع کنم که خیلی مهمه. آفرین. ce livre est lu par cet homme. ممنونم محیط جان که همیشه هستی و مینویسی برای اینکه دوستات متوجه بشن. خیلی کار بزرگیه. خب ce livre est lu. حالا کار نداریم چه جوری ساخته. ببینید چی شد، درست شد دیگه. الان شما قشنگ میبینید صاف. آره ببین ce livre est lu par les étudiants. تناس. ممنون که این همه هستید که میان کمک میکنید. ببینید بچه ها ce livre est lu. ما میتونیم خب مثل هر جمله‌ای که در فرانسه میتونیم به زمانهای مختلف بگیم، اونو میتونیم به زمان آینده بگیم، گذشته بگیم، آینده فیوتور پروش بگیم، پس récent بگیم. مجهول هم این حالت رو میتونه داشته باشه. این کتاب خونده شد، داره خونده میشه، حالا خونده شد، گذشته تمام شد. این کتاب قرار خونده بشه در آینده نزدیک، یا این کتاب همین الان خونده شد، همین الان. یعنی چی؟ یعنی پس récent. خب بنابراین جمله مجهولم مثل جملات مثل زمان اکتیو میتونه زمانهای مختلف داشته باشه و میتونیم اون پقو بیاریم یا میتونیم پقو نیاریم. cette lettre est lue. آفرین. آره کربلایی پور. آره ایشون نوشتن آفرین، ممنون که نوشتی. cette lettre est lue یعنی این نامه خونده شد. بچه بهم بگین چرا جمله ایشون لو چرا او داره آخرش؟ oui tout à fait parce que livre c'est féminin، پس با او فمینن میاد. اگه لیور من پلوریل بود علاوه بر لتر من، نامه من در اینجا اگه پلوریل هم بود پارتیسیپ پسه یعنی قسمت سوم فعل من علاوه بر او فمینن اس پلوریل هم به خودش میگرفت. et vous savez n'est-ce pas que e pluriel s pluriel ne se prononce pas یعنی s pluriel خونده نمیشه. خب خوشحالم که بچه ها دارن همینطوری به ما میپیوندن برای این درس پسیو. خب حالا بیاین اینو ببینید. آفرین. ست لتر چون لتر فمیننه. این بچه ها این مثال ها رو با دقت نگاه کنیم. ce livre est lu. اولین مثال ce livre est lu. فاطمه cette lettre ces lettres sont lues. آره ces lettres sont lues.
یادمون. خب حالا میخوام بچه‌ها ساختارش رو ببینیم. بچه‌ها اینجا دقت کنید. Ce livre est lu. این زمان حاله، یعنی این کتاب خونده میشه، داره خونده میشه. Ce livre a été lu. دومی بچه‌ها، این دومی بچه‌ها، یعنی این جمله دومیه مجهوله ولی مجهول گذشته است. یعنی این کتاب a été lu. a چند تا قسمت داره؟ فعلا a داره، avoir été et lu. a été lu. a été lu. این جمله دومی من با 3 تا قسمت، فعلش 3 تا قسمت داره. چیه؟ گذشته است، یعنی پسیوه ولی پسیو حال نیست، پسیو گذشته است. دومی رو ببینید بچه‌ها. سومی در حقیقت. Ce livre va être lu. Ce livre، این کتاب، va فعل ال است، être lu. بچه‌ها این مجهوله، ولی مجهول چه زمانیه؟ Oui, regardez le verbe aller. کدوم بود فعل aller داشت بعد infinitif؟ Voilà. Voilà. futur proche بود. futur proche بود. یعنی این کتاب، مثال سومی رو اگه ببینید بچه‌ها. Ce livre va être lu. یعنی این کتاب میخواد خونده بشه. در آینده نزدیک میخواد خونده بشه. قرار خونده بشه. پس این چیه؟ futur proche. جمله آخر. Ce livre vient d'être lu. Ce livre vient d'être lu. آفرین. یعنی این کتاب تازه پس رسانه ها تازه خونده شده. نه نشتروند je ne sais pas. عذرخواهی میکنم نتونستم فامیلی اسمتون رو بخونم، ولی فرم پلوریلش سه میشه، نه ست. CES. خب CES فرم پلوریل هم برای مسکولن هم برای فمینن. سه. آفرین پس ریسان محمد. Ce livre vient d'être lu. ببینید. بالا. آفرین درست نوشتی. پس ریسان. آفرین شهاب. ممنون که می نویسید بر بچه ها. Ce livre vient d'être lu. نمیدونم میبینید آخرشو. آره اولالا این یه ذره. آره لولو بچه ها بالا پایین اینجا نوشتم. وای من نمیتونم، یعنی c'est un peu difficile de vous montrer. اوکی بچه ها میدونم ببینید، عقب بگیرم بهتره. آره میبینید لو رو بالا نوشتم بچه ها. Ce livre, je vais lire ce livre. آفرین. Ce livre va être lu. خب دوباره میخونم بچه ها. اصلا الان فقط بچه ها به ظاهر ماجرا نگاه میکنی. Ce livre est lu اولین جمله. Ce livre est lu اولین جمله، یعنی این کتاب داره خونده میشه. Ce livre a été lu. a été lu دومین جمله، یعنی خونده شد. سومین جمله Ce livre va être lu. Ce livre va être lu یعنی این کتاب میخواد خونده شه، futur proche va être lu. و quatrième exemple، چهارمی Ce livre vient d'être lu. Ce livre vient d'être lu. بچه ها ببینید لو رو خواهش میکنم، اینجا بالاش نوشتم. Ce livre آره اگه بخوایم فیتور بگیم، آره باز هم میگیم ce livre. اگه بخوایم فیتور بگیم sera lu. Ce livre sera lu. آقای یا خانوم نشتروتن. اوکی. Salut mon cher ami. خب
Ce livre vient d'être lu. پس این آخریه شد، یعنی همین الان خونده شده. پس رسانه یعنی آینده گذشته نزدیکه. Ce livre vient d'être lu. همین الان تازه خونده شده این کتاب. Ce livre vient d'être lu. حالا میایم مثال دیگر میبینیم. چه خوبه. خب. Ça fait du bien. Aïe, ça va. Ok. La fête est organisée. بچه این مثال رو ببینید. بچه یک کسی اومده یک مهمونی رو، یه جشنی رو اومده organize کرده، اومده ترتیب داده. Par exemple, on organise une fête. On organise une fête. Sujet qui est on, ما. Organiser verbe چی رو؟ Une fête. On organise une fête. مهم نیست برای ما که کی ترتیب داده این فتو. Ce qui est important, c'est que la fête est organisée. اون چیزی که برای ما مهمه اینه که این مهمونی آقا ترتیب داده شده. پس من میام از مجهول استفاده میکنم. مهم نیست کی این کار کرده. ببینید حواستون باشه برای همه بچه جمله ها نمیتونید پسیو بسازید. فقط قطعاً جمله‌ای که مفعول داشته باشه و مفعولش دایرکت باشه، یعنی COD باشه. ولی بازم نمیشه همیشه گفت همه وقتا نرماله و فرانسوی استفاده میکنن. باید ببینید که مثال‌های زیادی ببینید. فرانچوتو غزل جان. خب ببینید بچه اینو مثال اینو میتونید بچه کاملا ملموس ببینید دیگه. La fête est organisée. La fête est organisée. La fête est organisée. Première phrase. Merci Sarah. La fête est organisée. Ok. یعنی این جشن ترتیب داده میشه الان. La fête est organisée. حاله. دومی. La fête a été organisée. La fête a été organisée. Troisième exemple. La fête va être organisée. La fête va فعل الاس être organisée. یعنی این جشن مهمونی قراره، یعنی میخواد که ترتیب داده بشه. Oui, آفرین ماهی. Oui, c'est ça. La fête vient. Quatrième exemple بچه آفرین. La fête vient d'être organisée. تازه همین تازه ترتیب داده شده. La fête vient. اینی که انگشتمو گذاشتم روش. La fête vient d'être organisée. جمله اولی و ابتدایی و اکتیومون بچه چی بوده؟ پس رسان بوده، یعنی گذشته نزدیک. حالا آخرین مثالم که اینجا زدم. La fête sera organisée. یعنی اینجاش organize ترتیب داده خواهد شد. futur simple بوده، آینده ساده. La fête sera organisée. قطعاً بچه‌ها کسی که این رو داره یاد میگیره حتما futur simple رو بلده. اگه هم بلد نیست بچه‌ها اینو میتونه فراموش کنه، به قسمت‌های سادهش گوش جان بسپاره. خب میبینید بچه‌ها، خب همینطور که تو این دوتا مثالا دیدیم، یعنی این صفحه و این صفحه بچه‌ها متوجه شدیم برای اینکه پسیو جمله مجهولمون پرزان باشه فقط نیازه که اترو کنجوگه کنیم به اضافه پارتیسیپ پسه. مثل این La fête est organisée. به قول موهی با سوژه فعل یعنی جمله مجهولمون که میشه مفعول جمله قبلیمون، پارتیسیپ پسمون یعنی این فعلمون، این ارگانیزمون تطابق داره. فت فمیننه، ارگانیزه میشه فمینن. اینی که انگشتم گذاشتم روش این مثال. La fête est organisée. ممکنه بگید ارگانیزه چرا او داره؟ در جملات مجهول بچه‌ها پارتیسیپ پسه با سوژه من به لحاظ ژانر و نمر، یعنی چه مسکولن فمینن و چه تعداد تطابق پیدا میکنه. فت فمیننه، ارگانیزه میشه فمینن. دومین مثال. La fête a été organisée. A été organisée. میبینید دور ارای مربع کشیدم. été organisée 3 تا قسمت داره. پس برای مجهول گذشته
d'accord le passif du passé یعنی مجهولی که میخوایم در مورد گذشته باشه 3 تا قسمت داره avoir été plus participe passé آره المیری اگه اشتباه نکنم حتما این تفاوت رو بهتون میگم اجازه بدید وقتی که این قسمت تمام شد بعد میتونیم که به سوالا جواب بدیم باشه متشکرم خب la fête a été organisée la fête a été organisée پس بچه پسیوی که یعنی اون جمله مجهولی که در مورد گذشته است در مورد گذشته 3 تا قسمت داره avoir été avoir باید کنجوگه کنی خب بر اساس این فاعل جدیدت فاعل جدید جمله مجهولت été رو بیاری participe passé مورد نظر که با فاعل جمله جدیدت تطابق پیدا میکنه خب بریم قسمت سوم la fête va être organisée la fête va être organisée پس میخوایم بچه ها وقتی که یه جمله رو بخوایم به فیتور پروش بگید فیتور پروش آینده نزدیک بخوایم بگیم ولی در حالت مجهول باید شما اینجا باید چی رو کنجوگه کنی فعل اله رو که نشون میده که این جمله شما چیه فیتور پروشه بعد چیزی که ثابته être و participe passé است être و participe passé یعنی être همیشه تو این زمان ثابته aller être و participe passé یه فعل مورد نظر organiser افعال دو ضمیره مجهول ندارند par exemple بذارید برسیم آره نمیشه اینو یه بار جواب داد باشه فاطمه خب la fête vient d'être organisée این هم فرمولش اینه دیگه venir رو بچه پس رسون یعنی اون آینده نزدیک venir رو کنجوگه میکنید یعنی آمدن رو با دو میدونید که فرمول پس رسون یعنی گذشته یه نزدیک بچه ها چیه venir de plus infinitif je viens de lire un roman je viens d'organiser une fête je viens d'organiser une fête پس جمله مجهول من چی میشه la fête vient de یادت نره la fête vient de être میشه d'être la fête vient d'être organisée la fête vient d'être organisée la fête vient d'être organisée قرار این جشن ترتیب داده بشه la fête va être organisée la fête va être گفتم فعل اگه بچه fête pluriel بود میگفتیم les fêtes vont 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 être organisées organisées با ES چرا؟ چون fête plurielle مثلا تو مثال من و جمله آخر با fête la fête sera organisée la fête sera organisée la fête sera organisée جمله اصلی این چی بوده بچه این بوده on organisera cette fête on ما organisera قراره نه ترتیب خواهیم داد این جشن رو on organisera cette fête آقا نمیخوام بگم کی تشکیل داد میخوام جمله مجهول باشه میخوام از سادگی در بیاد میخوام مجهول استفاده کنم اوکی pas de souci la fête sera من باید نشون بدم این جمله اولیه من فوتور سمپل بوده چجوری نشون بدم آها اترو میارم به فوتور سمپل کنجوگه میکنم la fête sera organisée organisée participe passé اینجا با ا چرا چون fête فمیننه la fête sera organisée بچه بیاین همینو برای امیسیون برای مثال آخریه بزنیم cette émission est diffusée جمله اکتیوش چی بوده on diffuse cette émission on حالا اونا diffuser فعل diffuser بچه ها ببینید این diffuser اینا هاش diffuser یعنی پخش کردن یعنی نشون دادن on diffuse cette émission یعنی اونها دارن پخش میکنن این برنامه را on diffuse D-I-F-F-U-Z-E اینه diffuser یک فعل گروه اوله ایناش واو این واو کار آسونی رو من نمیتونم به شما نشون بدم دیفیوزه خب
cette émission. خب on diffuse cette émission. اونا دارن پخش میکنن این برنامه رو. من نمیخوام بگم اونا دارن پخش میکنن. میخوام بگم میخوام پسیو به کار ببرم. این امیسیون داره پخش میشه. یا il diffuse cette émission. آفرین. خب حالا میخوام این جمله رو مجهول کنم بچه‌ها. سوژه جمله اکتیو و فعالمو میندازم دور. برام مهم نیست. اصل کار برام مهم. cette émission این برنامه est diffusée. جمله حاله. یادم باشه همچنان این فرمول. cette émission est diffusée. cette émission on diffuse cette émission. آره حالا میشه cette émission est être رو کنجوگه میکنم برای اینکه مجهول حال بیارم. مجهولم زمان حال باشه کافیه être رو کنجوگه کنم با فعل مد نظر در حالت participe passé. cette émission est diffusée. اینو نوشتم. این دیگه بقیه‌اش رو وقت نشد بچه. cette émission est diffusée. diffusée به ا. چرا؟ چون فاعل جمله جدید من که مجهول فمیننه. امیسیون برنامه. این برنامه پخش میشه. میخوام بگم پخش شد. cette émission گفتم در حالت مجهول در حالت گذشته 3 تا قسمت داره. avoir رو کنجوگه میکنی. était و participe passé. Oui, tout à fait. Oui, tout à fait, Mohit. On utilise plutôt futur simple, oui, comme c'est dans un contexte plus formel. Mais oui, mais dans le langage familier, on utilise va être diffusé. Tu vois. قرار diffusé بشه. Cette émission, cette با یک دونه ا، 2 تا ت و ا. Cette émission a été diffusée. Bravo. Cette émission a été diffusée. Cette émission قرار diffusé بشه. Cette émission va être diffusée. Cette émission va خواهم نشون بدم جمله من دارم مجهول فوتور پروش میذارم. این امیسیون قراره cette émission va اله رو کنجوگه کن. Cette émission va être diffusée. Cette émission va être میارم و participe passé. آفرین. بچه اینا رو باید حفظ کنید. Cette émission va être diffusée. aller être participe passé. برای اینکه جمله مجهولتون در حالت فیتور پروش باشه aller être و participe passé فعل مورد نظر. همینطور که بچه‌ها نوشتن. خب این امیسیون همین الان پخش شد. passé récent venir de. Ils viennent de diffuser cette émission. Ils viennent de. فعل venir de زمانی چیه؟ passé récent. یعنی آینده نزدیک. آینده که کاری که همین الان تمام شد. Ils viennent de diffuser cette émission. خب cette émission آره اینم میتونیم بگیم. اجازه بده. cette émission پس شد vient d'être diffusée. cette émission était diffusée. voilà. جمله‌ای که بچه تناز نوشته امپرفس. était diffusée یعنی diffusée در حالت جمله اولی امپرفه بوده. cette émission vient d'être diffusée. voilà. فاطمه très bien. خب بچه‌ها این از این چند تا مثال 3 تا مثال بچه. خب حالا برم اون سوالی که پرسیدید قبل از اینکه متن رو بخونم. پس البته دیدم بچه‌ها بهتون جواب دادم ولی چون از من پرسیدید منم جواب میدم. بچه‌ها فعل پس récent تو انگلیسی همون recent اخیر. پس récent یعنی کاری، زمانی، اتفاقی که در گذشته افتاده. ولی این گذشته رسان یعنی اینجا. ببین اینجا این حاله یه ذره سرتو برگردونی پس رسانه. توی انگلیسی بچه ها میگن I've just organized this party. I have just done something.
همون پس رسان ماست در فرانسه venir de plus infinitif. ولی پس کمپوزه ست امیسیون آره ولی پس کمپوزه به اتفاقیه که خب همین الان تمام نشده، یعنی هنوز بوش نمیاد. میبینی این وقت پس رسان بوش میاد، اثرش هست هنوز. آره همین الان هنوز سر صداست، این فوتبال تازه تموم شد، هنوز سر صداست، این مسابقه تازه تموم شد، هنوز توی مثلا اون کافه سر صداست. ست امیسیون آقای کربلایی پور نمیشن ست امیسیون aurait été trop diffusée. Ah là là, d'accord, ça c'est conditionnel. اگه بخوایم فوتور بگید میگین aurait été diffusée. آفرین. آره این میشه یه ذره از دبوتان بالاتر. آره ولی کاملا درسته. aurait البته شما اومدی امپرفکتشو نوشتی. ببخشید کندیشنلشو نوشتی. خب اینو که جواب دادم، بریم برای خب یه سوالی پرسیده بود، فاطمه پرسیده بود، گفته بودش که اولالا یادم رفت یه چیزی رو. وای خب ببخشید یه چیزی یه سوالی از بچه‌ها پرسیده بود، گفتم اول لایو بهش جواب میدم. عذرخواهم اگه صدای منو میشنوه، اگه وقت نشد دفعه بعد همون اول جواب میدم. خب حالا اونی که فاطمه پرسیده بودش که آیا فعل‌های پرونومینال یا پرونومینو و دو ضمیره‌ای هم مجهول دارن؟ ببین مثلا من میگم je me lève، یعنی من پا میشم، je me lave. خب عموما چی مثلا من شسته شدم، اون یه جور دیگر. ببین بعضی از جملات پرونومینال، جملات سالهای حواسم به کامنت ها پرت شد، افعال پرونومینال یعنی افعال دو ضمیره‌ای میتونن بچه خودشون معنی و فرم پسیو رو به خودشون بگن. این خیلی جالبه. مثلا ce livre se lit یا این کتاب خونده میشه، میبینین se lit. یا le thé se boit chaud یعنی چای گرم نوشیده میشه. le thé se boit نوشیده شدن. se boire مثلا فعل boire در حالت نرمال فعل دو ضمیره‌ای محسوب نمیشه، ولی من میتونم بهش حالت دو ضمیره‌ای بدم. آره بهش حالت دو ضمیره‌ای بدم، یعنی بهش بگم سو بوار یا سو لیر، خونده شدن، نوشیده شدن. در این حالت معنی مجهول به خودش میگیره. یا مثلا میگم این با آب سرد شسته میشه. آیا من گفتم کی باید اینو بشوره؟ نه. خب مرسوم بیشتره تو فرانسه که بگم مثلا ça se lave à l'eau chaude، شسته میشه. سلاو شسته میشه. این سلاوه دیگه معنی این نیست که من خودم میشورم، تو این جمله به این برمیگرده. جمله فاعل من اینه. آفرین. cette question se pose souvent. آفرین. این سوال پرسیده میشه اغلب اوقات. cette question se pose souvent. آره خیلی مهم بودش، این خیلی مهم بود. خب بریم که کتابو این درس رو براتون بخونم. consoler et encourager. consoler quelqu'un. consoler یعنی که t'inquiète pas, tout va se passer, pas de soucis, d'accord. یعنی که تسلی دادن. encourager کردن quelqu'un, encourager ça veut dire allez, tu peux le faire, tu vas y arriver, d'accord. یعنی که این به این میگن encourager، تشویق کردن. d'accord. encourager. ok, regardez, après un match، بعد از یه مسابقه، c'est un dialogue entre Marius et Serge. on y va. Marius, quelle horreur, j'ai mal joué, c'était terrible. quelle horreur، چه وحشتناک بود. j'ai mal joué. ok. j'ai mal joué. d'accord. mal ici c'est un adverbe، یعنی خیلی
bad بازی کردم. j'ai mal joué. c'était terrible. c'était un parfast. یعنی وحشتناک بود. terrible بود. mais non. سرژ میگه mais non نه بابا. tu as bien joué. خیلی خوب بازی کردی. ton adversaire était plus en forme que toi. c'est tout. ton adversaire رقیبت était imparfait بچه imparfait être était plus en forme. خیلی رو فرم تر از تو بود. c'est tout. همش همین. Marius, je suis un mauvais joueur. Je vais arrêter. C'est la deuxième fois que je suis battu en un mois. اینجا داره بچه ناله میکنه. میگه که je suis un mauvais joueur. من یه بازیکن بدم. Je vais arrêter. بچه فوتور پروش. میخوام دیگه استاپ کنم. میخوام دیگه ول کنم این کار. میخوام متوقف کنم بازی رو. C'est la deuxième fois. این دومین باری بود که je suis battu. که من مغلوب شدم. بچه جمله مجهوله. مغلوب شدم. Je suis battu. فعلش چیه؟ battre quelqu'un. یعنی جنگیدن، غلبه کردن به کسی. حالا مهم نیستش که کی منو مغلوب کرده. je suis battu. من مغلوبم. خدا نکرده. je suis battu en un mois. من مغلوب شدم، شکست خوردم توی یه ماه. je suis battu en un mois. یعنی توی یه ماه اومدم و شکست خوردم. Serge. Mais non, tu es fou. نه بابا دیوونه شدی؟ دیوونه یا tu es fou. Tu es fou, j'ai perdu ma ligne. Tu es un bon joueur. خیلی بازیکن خوبی هستی اتفاقا. un bon joueur. Tu n'as pas eu de chance aujourd'hui. Tu n'as pas eu de chance. جمله من چیه بچه ها؟ passé composé. avoir de la chance. avoir de la chance. chance داشتن. be lucky. avoir de la chance. حالا اینجا جملهش گذشته است. میگه tu n'as pas eu participe passé فعل avoir et tu n'as pas eu de chance. chance نداشتی امروز. c'est tout. همش همین. en plus تازه le match était mal organisé. le match était mal organisé. جمله بچه imparfait بوده اول. on organisait la fête. حالا میگه la fête était imparfait بچه دیگه. être حالا که قرار کنجوگه کنه برای اینکه نشون بده جمله اولی imparfait بوده. être میاد کنجوگه میکنه، صرف میکنه در حالت imparfait و participe passé هم که تطابق پیدا میکنه. Le match était mal organisé. Le match était mal organisé. چون match مسکولانه organisé هیچ اتفاقی براش نمیفته. Marius, tu n'as rien vu. rien vu. بچه rien ها بین auxiliaire و participe passé میاریم. تو هیچی ندیدی. Tu n'as rien vu. j'ai horriblement mal joué. من وحشتناک بد بازی کردم. بچه خواسته ملجوه رو بد بازی کردن و بیشتر حالش رو بد کنه، بیشتر بهش حال منفی بده. گفته j'ai horriblement mal joué. خیلی وحشتناک بد بازی کردم. سرژ pas du tout. داره چیکار میکنه؟ داره کنسوله میکنه. کنسوله. بله pas du tout. اصلا j'ai vu la totalité du match. من کل بازی رو دیدم. j'ai vu la totalité du match. tu n'étais pas très en forme. être en forme روی فرم بودن. میگه تو خیلی رو فرم نبودی. tu n'étais pas en forme. très en forme. c'est vrai. آره درسته. c'est vrai. mais c'est pas grave. مهم نیست. tu vas gagner la prochaine compétition. tu vas gagner la prochaine compétition. بچه gagner c'est le contraire de battre. باختن. gagner یعنی بردن. gagner توی کنتکست مسابقه یعنی بردن.
tu vas gagner la compétition. یعنی تو این compétition این رقابت رو خواهی برد. c'est pas un drame. بابا دیگه دنیا که به آخر نرسیده. c'est pas un drame. cela fait partie du sport. این باخت و بردها جزئی از ورزشه، مثل خوبی و بدی تو زندگی که جزئی از زندگیه. پس بچه این فعله cela fait partie de la vie، جزئی از زندگیه. cela fait partie du sport، قسمتی از اسپوره، قسمتی از ورزشه، جزئی از اونه. belongs to something. vous savez faire partie de quelque chose. آره faire partie. پس cela fait partie de j'insiste تکرار میکنم cela fait partie du sport، جزئی از اسپوره، جزئی از ورزشه. برد و باخت. سرژ allez du courage. بپر بابا دیگه، شجاع باش. allez come on یالا du courage، شجاعت داشته باش. داره چی کار میکنه؟ داره انکوراژش میکنه با این فرمولا. allez du courage. tu vas retourner à l'entraînement. tu vas retourner خواهی برگشت به چی؟ به entraînement. entraînement c'est un nom pour le verbe s'entraîner. تمرینات یعنی اسمه. tu vas retourner à l'entraînement. travailler. tu vas retourner یعنی à travailler. te concentrer. tu vas retourner یعنی بعد خواهی گشت به دوباره کار کردن. te concentrer تمرکز کردن. et tu t'iras mieux la prochaine fois. داره چی کار میکنه؟ داره انکوراژش میکنه، تشویقش میکنه، آرومش میکنه. تو همه چی. ایره فعل الاس فیتور سمپل. درست گفتم. آره. tu t'iras mieux la prochaine fois. tu t'iras mieux la prochaine fois. همه چی خوب پیش خواهد رفت دفعه بعد. tu t'iras mieux. aller mieux. aller mieux یعنی improve میشه، améliorer میشه، بهتر میشه. aller mieux میره جلو، بهتر میشه. tout aller mieux. tout ira mieux la prochaine fois. دفعه بعد la prochaine fois همه چی بهتر خواهد شد. خب بچه جمله گرامر je vais vous envoyer une demande pour faire partie de la vidéo en direct. Oui merci mais maintenant c'est pas le temps, on a presque fini mais c'est très gentil de le faire. ok بچه بریم vocabulaire-ش. faire partie d'une équipe یعنی جزئی از اکیپ بودن، یا faire partie d'un club جزئی از کلوب بودن. s'entraîner avec un entraîneur. بچه ها فعل s'entraîner یعنی تمرین کردن، یعنی train کردن. s'entraîner این فعلش پرونومیناله، تمرین کردن تو باشگاه. s'entraîner با کی؟ avec un entraîneur یعنی مربی، coach. s'entraîner avec un entraîneur. میبینید یک ریشه داره. avoir un entraînement تمرین داشتن. avoir un entraînement. préparer un match آماده کردن یک match. préparer une compétition. préparer une compétition مریم. participer. بچه ها participer رو با پرپوزیشن ا استفاده میکنید، اینو فراموش نکنید. یک اشتباه رایج بچه ها اینه که participer رو یعنی شرکت کردن رو با دان استفاده میکنن. نه، فارسیه. مرسی بچه ها. participer ا همیشه هست. مثلا میگیم je vais y participer، میخوام تو اون شرکت کنم و براش برای به عنوان پرونوم و زمین از ضمیر ایگرگ استفاده میکنم. je vais y participer.